کارخونه هیوله‌ها ساخته استدیوی انیمیشنی پیکسار در سال 2001 است که داستان متفاوت و جالبش و همچنین گرافیک بصری و زیباش دل خیلی ها رو برد. داستان به این صورته که در سرزمین هیوله‌ها برای تهیه انرژی روش خاصی وجود داره. هیوله‌ها با ترسوندن بچه‌ها از صدای جیغشون انرژی تهیه میکنن. اما شرکت دچار بحران میشه چون بچه‌ها دیگه مثل سابق نمیترسن. از همین رو سالی و مایک تصادفاً با بچه‌ای آشنا میشن که مسیر جدیدی رو به اونها نشون میده تا این مشکل رو حل کنن. ولی توی این راه با چالش‌های مختلفی روبرو میشن. به کسانی که هنوز این انیمیشن زیبا رو ندیدن توصیه میکنم که اونو از دست ندن. توی این نقاشی ما شخصیت مایک ویزارسکی رو کشیدیم که در کنار شخصیت اصلی کارتون یعنی جیمز سالیوان قرار میگیره. امیدوارم که از دیدن این نقاشی لذت برده باشید. لطفاً با ما خاطراتتون از این کارتون قدیمی رو توی قسمت کامنت ها به اشتراک بذارید. تا نقاشی بعدی، خدا نگهدار.